ابو ایوب انصاری یکی از اصحاب بزرگ پیامبر صلی الله علیه ابو ایوب انصاری بود. موقعی که پیامبر صلی الله علیه از مکه به مدینه هجرت کردند، همه قبایل مدینه تقاضا کردند که پیامبر صلی الله علیه بر آنان فرود آید. پیامبر صلی الله علیه فرمود: هر جا شترم نشست همانجا را انتخاب کنم. تا اینکه نزدیک خانه‌های بنی مالک بن نجر رسید، در محلی که بعدها درب مسجد پیامبر صلی الله علیه قرار گرفت، شتر به زمین نشست. پس از اندکی برخاست و به راه افتاد، باز به محل اول برگشت و به زمین نشست. مردم نزد پیامبر صلی الله علیه آمدند و هر کس او را به خانه خودش دعوت می‌کرد. ابو ایوب فوری خورجین پیامبر صلی الله علیه را از پشت شتر گرفت و به خانه خود برد. پیامبر صلی الله علیه فرمود: خورجین چه شد؟ گفتند: ابو ایوب آن را به خانه خود برد. فرمود: شخص باید همراه بارش و به خانه ابو ایوب تشریف بردند و تا موقعی که خانه‌های اطراف مسجد ساخته شد در خانه ابو ایوب تشریف داشتند. اول در اتاق پایین و همکف بودند. بعد ابو ایوب عرضه داشتند: یا رسول الله صلی الله علیه مناسب نیست شما در طبقه پایین و ما در طبقه فوقانی باشیم، خوب است شما بالا تشریف ببرید. حضرت قبول کردند و دستور دادند اساسی را به طبقه فوقانی ببرند. او در تمام جنگ‌ها همانند بدر و احد و غزوات در رکاب پیامبر صلی الله علیه با دشمنانش می‌جنگید و شهامت‌های بزرگی از خود نشان می‌داد. در جنگ خیبر پس از پیروزی در برگشت پشت خیمه پیامبر صلی الله علیه نگهبانی می‌داد. وقتی صبح شد، پیامبر صلی الله علیه فرمود: بیرون خیمه چه کسی است؟ عرض کرد: منم ابو ایوب. غیر دوباره پیامبر صلی الله علیه فرمود: خدا تو را رحمت کند. آری ابو ایوب از راه احسان و نیکی با مال و جان این دعای پیامبر صلی الله علیه نصیب بو شد.